سلام به همه دوستان عزیز. امروز اومدیم با آموزش یک کیف جدید که این هم یه نوع هستش که با 2 تا نوع مروارید من میخوام برای شما درستش بکنم. از مروارید گندمی استفاده کردم و همچنین از تیله سایز 8 دوستان عزیز و همچنین نخ ماهیگیری سایز 7. خب بریم با هم آموزش رو شروع بکنیم و این بافت قشنگ و زیبا رو ببینیم. دوستان عزیز برای اینکه این بافت رو شروع بکنید مقداری نخ رو حدوداً 1 متر نخ رو برش بدین و دو طرف نخ رو من میگیرم به این شکل میایم به صورت. ببینید دوستان عزیز کاملا همه نکات رو کلا همه نکاتی که گفته میشه مهم هستش برای اینکه این کیف قشنگ درست بشه. خب برای این شروع بافت میایم دو طرف نخ رو میگیرم. دوستان عزیز اشتراک من توی این ردیف با مروارید گندمی هستش. 2 تا مروارید گندمی و 2 تا مروارید کریستال رو ما لازم داریم دوستان عزیزم. به این شکل به صورت ترکیبی ما میایم مرواریدامون رو نخ میکنیم و تا این بعد این و به این شکل دونه آخرم که اشتراک ما با گندمی خواهد بود دوستان عزیزم. به این شکل اشتراک میگیریم. این ردیف اشتراک ما با مروارید گندمی خواهد بود به این شکل. دوستان عزیز شما میتونید از اشتراک ساده هم برای این کیف استفاده بکنید چون مروارید گندمی سوراخ‌هاش کوچیکه و خیلی راحت میتونید ازش استفاده بکنید. این از خونه اولمون. خونه دوم رو میایم دو طرف نخ رو میگیریم. دو طرف نخ رو بگیرید. میایم 2 تا کریستال، یکی این طرف نخ یکی این طرف نخ و دونه آخر رو با گندمی اشتراک میگیریم. من از اشتراک سادم استفاده میکنم به این شکل. دوستان عزیز ببینید به این شکل. دوباره همین کار رو تکرار میکنم. تا به اون اندازه‌ای که مد نظرم هست برسه. 2 تا کریستال رو برمیدارم، یکی این طرف. دوستان عزیز کریستال من پلاستیکی هست، شیشه‌ای نیست. از شیشه‌ای هم میتونید استفاده کنید و با یه دونه گندمی اشتراک میگیریم به این شکل. دو طرف نخ رو میگیرید. دوباره همین کار رو تکرار میکنم تا به اون اندازه مد نظرم برسه. خیلی راحته. یه بافت فوق العاده راحت و آسون به این شکل. به این شکل دوستان عزیز. خب پس این روند رو ادامه میدیم تا به اون اندازه مد نظرم برسم دوستان عزیزم. خب دوباره همین کار رو میکنم. یکی این طرف دونه آخر رو اشتراک میگیرم به این شکل و اندازه‌ای که مد نظرم هست رسید برمیگردیم و ادامه کار رو میریم ردیف دوم. خب دوستان عزیزم این ردیف خونه آخرش هستم و خونه آخرش رو میبافیم و میریم ردیف دوم. دوستان عزیز ببینید چقدر خوشگل شده، به این شکل شده. خب میخوایم ردیف خونه آخرش رو ببافم و برم ردیف دوم. دوستان عزیز میام چیکار میکنم؟ به این شکل خونه هر 3 تا مرواریدم رو به این نخ پایینم وصل میکنم و دونه آخر رو با یه دونه کریستال به این شکل اشتراک میگیرم. خب به این شکل دوستان عزیز. الان میخوام ردیف دوم این کار رو شروع بکنم. ردیف دوم من خونه های 4 تایی دوستان عزیز، خونه های 4 تایی فقط با کریستال هستش، فقط با این کریستال. فعلا گندمی رو میذاریم کنار به صورت یک درمیان. یک طرف خونه 4 تایی داریم فقط با کریستال و یک طرف خونه 4 تایی داریم به این شکل هستش. خب ردیف دوم رو شروع میکنم. 3 تا مروارید برمیدارم. بافت ردیف ها هستش. اشتراکم رو با این نخ میگیرم چون یکم بلندتر هستش. خب پس این ردیف خونه های من ببینید به این شکل. این ردیف خونه های من به این شکل هستش. خب این نخم رو از مروارید عبور میدم به این شکل. خب دوستان عزیز ادامه کار رو با هم میبینیم. ردیف دوم هستیم. خونه اول رو بافتیم. خونه دوم نخ پایینیتون رو از مروارید کناری عبور میدین، به نخ بالایی 2 تا مروارید وصل میکنید و اشتراک میگیرید. دوستان عزیز این ردیف رو بهتون گفتم که از یک نوع مروارید استفاده میکنید. به صورت یک درمیان ردیف ها عوض میشه، یعنی ردیف بعدی ما دوباره ترکیبی هستش. خب به این شکل این ردیف رو تمام کنید تا انتهای ردیف. دوستان عزیز دقت کنید، تا انتهای ردیف شما به این شکل پیش میری. نخ پایینیت رو از مروارید کناری عبور میدی، به نخ بالایی 2 تا مروارید وصل میکنی و اشتراک میگیری. راحت ترین کار هستش، خیلی راحت
شما این کار رو ادامه میدی. اشتراکتون با هر طرف نخ باشه مهم نیست. الان این نخ من بلندتره و اشتراکم رو با این انجام میدم. پس اشتراک یا مشترک گرفتن دوتا مروارید به صورت یکی هست و مشکلی نداره. با هر طرف نخ این اشتراک رو انجام بدید. پس تا انتهای ردیف به این شکل پیش میریم تا اینجا و بهتون میگم اونجا چجوری دور بزنید و ردیف بعدی رو شروع بکنیم. ردیف بعدی ترکیبی هستش دوستان عزیزم. پس به این شکل بافتمون رو میبافیم. خب ادامه میدیم. پس هر جا همچین ردیفی داشتین دوستان عزیز، ما تا انتهای کار به صورت یک درمیان این ردیف رو داریم، این ردیف رو هم داریم. پس هر جا این ردیف بود اینطوری میبافید، هر جا این ردیف بود بهتون گفتم که چجوری ببافید. این رو ادامه میدیم تا انتهای کارم بهتون نشون میدم یه نکته داره، میخوام این رو بهتون بگم و اینم بهتون بگم. وقتی بافتین احساس میکنید این ردیفتون یکم بازتره، ولی وقتی دوباره این ردیف رو میبافین کاملا جمع میشه و یه بافت خیلی قشنگی به خودتون میگیره. به این شکلی میشه. ببینید چقدر خوشگل شده. این شکلی میشه. خب پس ببینید خیلی قشنگ میشه. این رو ببافین یه حالت، حالا انتهای کار بهتون نشون میدم چه میشه. پس این رو ببافین، برگردیم ببینیم ردیف بعدی چجوری میشه و نکتهش هم بهتون بگم. خب دوستان عزیزم به انتهای ردیف رسیدم. نخم رو از اینجا رد میکنم، از آخرین مروارید. دقت کنید دوستان عزیز، به همین نخم که الان رد کردم، دقیقاً به همین نخم دوتا مروارید وصل میکنم و اشتراک میدم که نخ من به سمت بالا قرار بگیره و به این شکل نخ من به سمت بالا قرار بگیره و ردیف بعدی رو شروع کنیم. خب نکته کار اینجاست دوستان عزیز. ببینید اگر دقت کنید، ببینید بافت من چه جوری وایساد. شما شاید احساس کنید که بافت رو اشتباه اومدید یا مثلا یه جوریه. ببینید احساس میکنید این ردیف مثلا بیشتر نشون داده میشه، ولی نگران نباشید. این اصلا ببینید احساس میکنید هلالیه، ولی نگران نباشید، این اصلا مشکلی نیست. وقتی که شما یه ردیف دیگه مثل این رو ببافید دوباره کامل ببینید مثل هم میشه. یعنی یک دست میاد بالا. یه بافت فوق العاده محکم و قشنگی داره، خیلی زیباست. پس بریم با هم انجامش بدیم. خب دوستان عزیز الان میایم ردیف دوم رو شروع میکنیم. دوستان عزیز لطفاً دقت کنید این ردیف رو چجوری بافتم. هر بار که یک ردیف مثل این ردیف رو میبافیم دقیقاً این رو چجوری بافتم اونا رو هم همونطوری میبافیم دقیقاً. و الان این ردیفی که میبافم، یعنی همین ردیفی که دوباره دارم میبافم، دقیقاً همین جوری که الان دارم میبافم رو میبافین. یعنی شما این بافت رو انقدر ادامه میدین تا به اون اندازه مد نظرمون برسه و کیفمون رو درست بکنیم. خب الان این ردیف رو میبافیم. اون دیگه ترکیب باید ببافیم. یه دونه گندمی داریم، یه دونه تیله داریم و گندمی. الان تیلمون هست، گندمی، تیله و گندمی. شروع ردیف به این شکل هستش. لطفاً دقت کنید شروع ردیف به این شکل هستش. به این شکل بافت رو میکشم. بعد ادامه هم راحته دوستان عزیز. نختون رو ببینید، نختون رو از مروارید کناریش عبور میدین و به نخ بالایی یه دونه تیله و یه دونه گندمی وصل میکنید. اشتراک ما با مروارید گندمی خواهد بود. این ردیف ما به این شکل هستش. به این شکل دوستان عزیز این بافت رو که ببافین کامل اون قسمتی که گفتم احساس میکنی کامل جمع میشه و یه بافت فوق العاده محکمی رو به ما میده. به این شکل دوستان عزیزم، به این شکل. ببینید دوباره من همین روال رو ادامه میدم. یه دونه تیله و اشتراکم با مروارید گندمی خواهد بود. به این شکل دوستان عزیز شما اگرم خواستین میتونید از اشتراک ساده استفاده کنید، ولی اشتراک حلقه بافت رو کاملا محکم میکنم و توصیه من به شما اینه که از نخ شماره 6 استفاده کنید که راحت بتونید اشتراک بگیرید. و این ردیف رو هم ادامه میدم و شما تا انتهای کار میای یه دونه ردیف ترکیبی، یه دونه ردیف ساده، یه دونه ترکیبی، یه دونه ساده. این دو ردیف رو چجوری بافتم تا انتهای مسیر، تا انتهای کار به این شکل میبافین. دیگه از این به بعد رو من انجام نمیدم. انتهای ردیفم رسیدم بهتون میگم چطور دور بزنید. بافت رو میبافم تا کاملا بلند بشه و بعد ادامه کار رو با هم جلو میبریم کفیه کار و هر دو طرف رو چجوری به هم وصل میکنیم و به این شکل دوستان عزیز. پس به این شکل این رو برین. وقتی که به اینجا رسیدین کاملا بافت جمع میشه و اون شکلی که بهتون گفتم اون شکل قشنگ رو به خودش میگیره.
دوستان عزیزم به انتهای ردیف رسیدم و انتهای ردیف رو بهتون میگم. دوستان عزیز این رو انجام بدین. این کیف چند تا نکته داره که حتما باید رعایتش بکنیم. خب به این شکل. خب دوستان عزیز ببینید من به همین نخی که از این مروارید رد کردم 2 تا مرواریدم رو وصل میکنم و اشتراک میگیرم. گندمیم رو وصل میکنم و اشتراک آخرین خونه من اشتراک من با مروارید تیله هست که نخ من به سمت بالا قرار بگیره و ردیف بعدیش رو شروع بکنم به این شکل. خب دوستان عزیز ببینید همونطور که بهتون گفتم اون بافتی رو که احساس کردیم اینجوری به این شکل زیبا و قشنگ در اومد. خب الان دوستان عزیزم میخوام بهتون بگم ردیف بعدی رو شروع میکنیم. همین ردیفه دقیقا این رو چجوری بافتم اینم همینجوری میبافیم. دوستان عزیز حدوداً 8-9 ردیف رو به این شکل به سمت بالا میبافیم. این رو ببافیم میخوایم برگردیم دوباره نکته داره کار ما باید اون رو انجام بدیم. یعنی شما میای چیکار میکنید الان ببینید. الان دوستان عزیزم ببینید الان اینجا من 1 ردیف 2 ردیف 3 ردیف 4 ردیف 5 ردیف 6 ردیف 7 ردیف 8 ردیف 9 و 10 ردیف رو ببافین که برگردیم ادامه آموزش رو بهتون بگم. دوستان عزیز ادامه آموزش به یه شکل دیگه هست. این کیف رو ما یه جور دیگه ببینید وقتی که این رو بافتین اینا رو به هم وصل کردین یه چیز دیگه ای داره که باید اون رو انجام بدیم. پس این مرحله رو ببافین حدوداً 10 ردیف رو ببافین. الان 3 ردیف بافتیم اونم بس میکنم بهش. این رو میکنین 10 ردیف برگردیم ادامه کار رو با من همراه باشید چون این کیف نکته داره و میخوایم تمام نکاتش رو با هم یاد بگیریم. دوستان عزیز من 9 تا ردیف رو بافتم و اینجا تموم شد. یه دونه دیگه دقیقاً مثل این رو میبافم 9 ردیف. اگر دوست داشتین میتونید باز ارتفاعش رو بلندتر کنید. این بسته به اندازه و سلیقه خودتون داره. این میزان رو من در نظر گرفتم 9 ردیف هستش دوستان عزیز. دقیقاً شما میای یه دونه دیگه مثل این رو درست میکنی که ادامه کیف رو با هم ببینیم.